ما تونسیم، بالاخره رسیدیم به کشور تونس. تونس بقیه نتونست. این ولاگو ببینین تا بفهمین که چرا این جمله رو گفتم. این کشور چهارمین کشور ما توی سری سفرامون در آفریقای شمالی و متاسفانه اون همسفری خوبمون که تو مصر و مراکش با همون بودن دیگه اینجا نیستن. دوتایی قرار نیست سفر رو انجام بدیم. خیلی هم دلتنگشونیم ولی حسابی هم هیجان داریم برای دیدن این کشور زیبای تونس. تونس کشوریه که برای ایرانی‌ها هم ویزا نمیخواد، به خاطر همین مخصوصا کسایی که پاسپورت دوم ندارن و مصر و مراکش نمیتونن برن، اینجا براشون مقصد خیلی جذابی میتونه باشه. بریم با هم ببینیم که این کشور چه جاذبه هایی داره. من نیکا هستم، من حسین، از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید. حالا چرا تونس بقیه نتونست؟ خوبه؟ سلام علیکم. علیکم السلام. خوبی؟ خبر؟ اسم من میخائیلا است. خوش آمدید. Very nice. سهر. اینم معروف ترین مجسمه کل موزه. عزیزی بومی ای هم قبیله تو هستی غربت نیات امرو. همین الان رسیدیم به کشور تونس، شهر تونس و با یه تاکسی اومدیم سمت هتلمون. هتل بغل یکی از دروازه‌های تاریخی شهره. آره اسمش از هتل رویال ویکتوریا و خیلی جای خوبی داره توی شهر. حالا داخلش هم که میریم میبینیم. خسته و خورد دیشب دیگه نخوابیدیم، رفتیم سوار هواپیما شدیم، ساعت 3 صبح پرواز داشتیم. ساکامونم 1 ساعت و 20 دقیقه طول کشید تا بره روی این چرخا که میارتش تو فرودگاه. دیگه الان باید بریم نصف روز اولمون رو توی تونس بگیریم بخوابیم تا اگه بذارن که زود چکین کنیم. سال نو مبارک. بالاخره کلید اتاق رو تحویل گرفتیم. خوب زودم برامون آمادش کردیم. 1 ساعتی فقط منتظر موندیم تا آماده شه. طبقه اولی ما پیاده. من پیاده میام. برو طبقه 1. بفرمایید داخل. اینم تور اتاقمون. چقدر خوشگله دور. منظره خاصی نداره. 2 hours later. ما یه چند ساعتی داریم از سفر مراکش بهبود پیدا میکنیم، استراحت میکنیم. الان بیدار شدم دیدم که چقدر بیرون هتلمون پر انرژی و باحاله. صبح که رسیدیم خبری نبود ولی الان پر انرژی و شلوغی و یکی داره فوتبال بازی میکنه، یکی داره ذرت میفروشه، یکی داره آهنگ پخش میکنه. همینجوری آدما میرن و میان. حسابی مشتاقم که این شهر باحال تونس رو بریم ببینیم. بعد از یکم استراحت جانانه زدیم بیرون ولی با یه چمدون پر از اینا لباس کثیف. پر از لباس کثیف. توی این 3 هفته سفرمون اصلا وقت نشد لباسا رو بشوریم. دیگه گفتیم بیایم بیرون هم یه هوایی بخوریم، هم امروزمون کامل از دست نره با خواب و یه غذایی بخوریم و لاندری کنیم وسایلو که کلی هنوز سفرمون مونده. آره اینجا ببین هتلمون رو حتی صبح نشون دادیم، الان خیلی شلوغ پلوغ تره. نگاه پر آدم و کفتر و آثار تاریخی و آره همه دارن کفتر بازی میکنن. خب بریم دنبال پیدا کردن لاندری.
قشنگ حالت فرانسویشو اینجا هم داره ها، که میشینی بیرون تو این کافه ها. این تونس از مراکش هم خیلی فرانسوی تره. حالا فردا بیشتر راجع به تاریخش صحبت میکنیم. به این خیابونی که الان توشیم میگن اونیو د فرانس که تهش هم قشنگ میرسه به همین تاقی که میبینین، شبیه تاق نصرته. الان دیگه راه میافتیم توی همین اونیو میریم تا برسیم به لاندریمون. لاندریمون هم توی دونه ماله. گفتش که تو اون ماله یه سری از این خدمات لاندری و اینا هست. خود مالش هم دیدنیه، خیابوناش هم همه دیدنیه. توی مرکز شهریم الان دیگه، واسه همین گفتیم این خریدنیه. آره واسه همین گفتیم دیگه این مسیر رو، این 10 دقیقه رو پیاده بریم و هم خیابونا رو ببینیم، هم برسیم به مقصد. اینجا میدون استقلال تونس از فرانسه است که اواسط قرن 20 مستقل شد. اون مجسمه ابن خلدونه که یکی از مهمترین فیلسوفای تاریخ عرب بوده و بخش زیادی از زندگیشو توی تونس گذرونده و خیلی‌ها اونو به عنوان پدر علوم اجتماعی میشناسن. دقیقاً بغلش کلیسای سن ویسنت پاله که کلیسایی که فرانسوی‌ها اوایل دوران استعمارشون ساختن، کاملاً سبک فرانسوی داره و این بغلش علامت آی لاف تونسه که توی نقطه نمادین شهر ساختن و روبروی اون کلیسای فرانسوی سفارت فرانسه است. اصلا انگار نه انگار توی کشور عربی مسلمونیم، همه آثار فرانسویه. این هم ساختمون تئاتر مونیسیپالشونه. حالا ببینیم این وسط چه خبره. نمایشگاهه. نمایشگاه کتابه اونم. آها. من عربی بلد نیستم، نمیدونم همه این چیزایی که اینجا نوشته قضیهش چیه، ولی همینجوری نقشه های مختلف رو گذاشته. نظرت چی بوده راجع به شهر تونس حالا؟ وایب خوبی داره نه؟ آره ترتمیزه. سبک دیزاین خیابوناش هم خیلی شبیه خیابونای اروپاییه. حالا چه تو اسپانیا ما یه همچین خیابونایی دیدیم، چه فرانسه. قشنگ وسطش یه سری پیومنت گذاشتن، مردم رد میشن و سمت چپ و راست این خیابون قسمتیه که حالا ماشینا رد میشن. قشنگ خیلی سبک اروپایی داره. منو که واقعا یاد لارامبلای بارسلونا انداخت، همون جایی که وسط شهر رو کلی عبور مرور میشه و قشنگ از مترو در میای وارد شهر میشی و همچین صحنه روبرو میشی. قشنگ همون حس و حالو داره. فقط یه ذره درصد با حجاباش بیشترن، ولی خب نه به اون اندازه. رسیدیم به انتهای این خیابون حبیب بورگیبا که اون طرفش میدون استقلالشون بود. اینم یه مجسمه حبیب بورگیباست که اولین رئیس جمهور تونس بوده بعد از استقلالش. پشتش برج ساعت رو میبینیم. حالا بریم نزدیکتر ادامه‌شو میگم. این برج ساعت رو دیکتاتور سابق تونس ساخته، زین‌العابدین بن علی. اسمش هم گذاشته بوده میدون 7 نوامبر 1987 که زمانی بوده که قدرت به دست میگیره و یه دیکتاتوری اینجا بنا میکنه. فردا بیشتر راجع به این قضیه صحبت میکنیم. ولی بعد از اینکه انقلاب کردن توی همون دوران بهار عرب، انقلاب کردن و این دیکتاتور رو برکنار کردن، اسم میدون رو تغییر دادن به 14 ژانویه 2011 که همون روز انقلابشون بوده. حالا این برج ساعت هم یادآور یه گذشته تلخ یه دوران استبدادیه، همین که دیگه یکی از نمادهای شهر و یادآور عبرتایی که از گذشته گرفتن. و جالبه که بدونین تونس تنها کشوری بود که توی انقلاب بهار عرب بعد از انقلاب شرایطش بهتر از قبل از انقلاب شد. یعنی بقیه کشورها مثل مصر و لیبی شرایطشون بهتر نشد، خیلی هم بدتر شد، ولی تونس بقیه نتونست. بیشتر راجع به این تاریخ فردا صحبت میکنیم.
این هم مال سنترال پارک که اومدیم یه لاندری پیدا کنیم. وسایلمون رو آوردیم اینجا، همه رو گذاشتیم که بریم 2 روز دیگه بیایم تحویل بگیریم. $50 هم شد. تازه کلی باهاش شونه زدیم، از $70 رسیدیم به $50. آره خیلی بدونه داشت حساب می‌کرد. هرچی گشتیم لاندری که خودت بریزی تو ماشین، لاندری سکه‌ای پیدا نکردیم دیگه. حالا مجبور شدیم بیایم این دفعه حسابی هزینه کنیم برای لباس شستن. دیگه اومدیم یه جا غذا بخوریم. یه وقت نداشتیم یه جای خیلی سنتی و باحال، دیگه روزای بعد میریم. ولی فعلا اومدیم اینجا یه جای محلی، همینجوری تو محله خودمون یه غذایی بگیریم بخوریم. من فهمیدم که ماهیتون توی غذای تونسی نقش خیلی برجسته‌ای داره. حتی سالاد تونسیش با ماهیتون بود و سوپی هم که نیکا میخواست بگیره اولش توش ماهیتون بود، ولی چون سوپ ماهی نمیخواست دیگه سوپ عدس گرفت. تو خیلی از غذاهاشون همینجوری تون هم گذاشته بود اون وسط. این شام امشبمون رو هم دیگه شد حدوداً $17. 2 تا وعده غذا گرفتیم، یکی شیشلیک بود، یکیش ماهی بود و سوپ و سالاد، همش $17. شبیه کشورهای دور و بر دیگه به نسبت. خوشمزه هم بود. آره موافقم. هم ساختمون آفریقا، هتل آفریقا. دوباره برمیگردیم بریم هتلمون که قشنگ استراحت کنیم برای فردا. با اینکه ساعت 5:30 ولی هنوز خسته‌ایم. آره حسابی احتیاج به یه ترمیم اساسی داریم که بقیه سفر انرژی داشته باشیم. ولی واقعا حس و حال شهر رو من دوست دارم. می‌بینی خیلی این فضایی که میشینن بیرون و هنگ اوت میکنن و اینا دلنشینه. برگشتیم به این طاق نصرت و فضای اطراف هتلمون توی تاریکی، در پی یه مغازه که آب و تنقلات بخریم واسه بقیه شهر. صبح روز دوم توی تونس تازه از خواب بیدار شدیم، می‌خوایم بزنیم بیرون. اومدیم از پنجره از بالکن اتاق دیدیم اینجا دوباره تغییر شکل داده و بازار شده این دفعه. میخوایم اتاقمون هم عوض کنیم چون قرار شد که بمونیم تو شهر تونس و از اینجا بریم جای دیگر رو ببینیم. بعد دیگه بالکن دار بگیریم. بعد طبقه 3. اینجا هم صبحونه هتلمونه. تخمق نداره؟ نه، بس که طرف رفته بیاره. طرف رفته گل بچینه. خانومه که املت درست میکنم پیداش شد. 2 تا املت سفارش دادیم. مخلفات دیگه شو دارم برمیدارم. اومدیم این اتاق رویالش رو ببینیم که سعی کنیم اتاقمون رو عوض کنیم. ولی چقدر خیلی خوشگله. این قیمتش $140 همینجوری؟ تو حالت عادی $180. $180 شبی. ولی چیزی که ما گرفتیم چقدره؟ ما $85 شبی. $85. این 180 یعنی $100 گرونتره شبی. قشنگ یه سویت کامل داره. واو خیلی خوشگله. رفتم بهش گفتم بیا این اتاقو با همون قیمت اتاق کوچیک‌ترا بده که مثلا تو اینستاگرام و اینا معرفیتون کنیم، ولی قبول نکرد. گفتش که یکم بهتون تخفیف میدم ولی نمیتونم با همون قیمت بدم. دیگه خلاصه حالا داریم فکر میکنیم که این اتاقو با تخفیف بگیریم یا بمونیم تو اون اتاق. با تخفیف به جای $180 میشه $120. آره. به نظر من میارزه. خیلی خوشگله. آره واقعا. بعد از اون همه روزهای بدویی مترو مراکش به نظرم اینجا اصلا میتونیم استراحت کنیم. خیلی خوب. خب بگیریم همینو. مبارکه. خوش اومدید به قصر نیکوس.
بالاخره زدیم بیرون و روز اصلیمون رو توی شهر تونس شروع کردیم. قشنگ بیرون هتل پر شلوغی و بازار و زندگیه. محلی چقدر داره اینجا؟ آره. اینم لباساش این لباسای مراکشیه. توی مراکش من از این لباسا خریده بودم، الان توی تونس میتونم دوباره استفاده کنم. حالا از بخش لباس فروشی و اینا خارج شدیم، رسیدیم به یه بخش سنتی شیرینی فروشی و اینجور چیزا. البته این وسط طلا فروشی هم پیدا میشه. برای من طلا بگیری؟ Turkish, Farsi, Iranian. ایران واو سالاد شیرازی شو. به به. نگاه با ماهیتون هم اومدن. دیروز گفتم کلا سالادشون و اینا با ماهیتون قاطی میکنن. Thank you. شکرا. شیرینیش با انجیر و خرما. دوست نداشتی؟ اصلا. انجیرش رو کنم خیلی شدید میکنه مزهشو. زیادی شیرینه. اکثر کافی شاپایی که تو این بازار دیدی همشون فقط آقایون نشستن. نگاه خوشگل. حالا روی این ظرفای مسی قراره اسم من و حسین رو بنویسه. And also put تونس. اوکی اوکی. آره اسم من و حسین رو قراره این رو حک کنیم. چه سرعتی هم داره. Hussein, here put Tunis 2025. Okay. Arabic? Yeah, Yes, Arabic. only. Only Tunis. Only Tunis? Okay. Arabic, huh? Yes, Arabic? Yes, Yes, Arabic. Arabic. نیکا رو چرا بالا This is Nick. Nika. Nika. Yeah, thank you. Ay. اینا هم محصول نهایی. حسین نیکا تونس. به به عالی. تونس نیکا حسین هم تونس. مرسی. اینا هم میتونیم بهشون بگیم شکرا، هم میتونیم بهشون بگیم مرسی یا مرسی، به خاطر اینکه همونقدر که عربی اینجا استفاده میشه فرانسوی هم استفاده میشه. دیگه راحت میتونیم و همون با مرسی خودمون تشکر کنیم. ولی سپاس رو نمی‌کنم. What is this? شباتی. والا نوشته شباتی. خیلی شبیه تاکوه چیزایی که توش میریزه ولی تونسی تر. حالا رسیدیم به میدون قصبه یا توی انگلیسی میگن کسبا سکوئر که معنی این کلمه قصبه رو توی مراکش حسابی راجع بهش صحبت کردیم. اگه ویدیوی دوم مراکشمون رو ندیدین که رفتیم وسط بیابون صحرا اونو ببینین، ولی خلاصه بخوام بگم قصبه رو به این دهکده هایی که دورش دیوارهای قلعه کشیده شده میگن، مثل ارگ خودمون تقریبا. هلو
اینا همشون اومدن با همون سلام کردن باحال. دوربر زمان استقلالشون این قصبه رو خراب کردن و به جاش این میدون رو ساختن که الان ساختمونای اداریشون اینجاست، به اضافه این نماد ملیشون این وسط با پرچم بزرگ تونس برای استقلالشون از فرانسه ساخته شده. یکم پرچم شبیه ترکیه است. خیلی شبیه ترکیه است. و این دور و برش هم همه ساختمان‌های دولتیه. اونجا ساختمان سیتی هالشونه. این طرف وزارت دفاع و این ساختمان‌های سفیدی که اونجا هست هر کدوم ساختمان‌های دولتی و وزارت‌های مختلفه. یه مسجد هم اون طرف هست. کلاً هم اینجا این میدون از لحاظ گردهمایی‌های اجتماعی و اتفاقای سیاسی و اجتماعی خیلی براشون نقطه مهمیه، مخصوصاً مثلا توی بهار عرب یکی از نقاط گردهمایی و تجمع بوده. حالا بیشتر صحبت می‌کنم راجع به این بهار عرب وقتی که تاریخ تونس رو یکم بیشتر باز کردم و شرح دادم. این هم ساختمون وزارت اقتصاد. کلا این مسیری که الان توشیم بهش میگن میدون دولتی. همونطور که قبل ورود بهش گفتم این قسمت همش ساختمونای دولتیه. اومدیم کافه دوسوق بریم منظره بالای شهر رو ببینیم. طبقه پایینش هم تزیینات خیلی قشنگی داره. اصلا فکر نکنم طبقه بالا داشته باشه. چه بامزه است. چرا طبقه بالا هم داره. قشنگ انرژی در جریانه، زندگی در جریانه. من که از پایینش خوشم اومد. حالا بالا هم بریم ببینیم انتخاب کنیم. این طبقه 1.5 بریم میریم سمت تراس. سلام علیکم. خیلی قشنگ. اینم نمای شهر از بالا. حالا اومدیم توی فضای باحال این کافه نشستیم و یکم نوشیدنی و قلیون سفارش دادیم. خیلی حالا هواش من دوست دارم. این قلیون کلاً $2 برامون آب خورد که گرفتنش واجب بود چون که یه همچین چیزی توی آمریکا حداقل $30 برامون در میاد با مالیات و انعام و ایناش. فعلا هم شیک گرفتیم. من که معمولا چیزای خیلی شیرین نمیگیرم چون اینجا منو یاد کافه ایران انداخت که دوران دانشجویی میرفتم شیک میگرفتم. یه دونه شیک سفارش دادم. خیلی سالم آب پرتقال گرفتیم. نوش جون. حالا احتمالاً غذا هم همینجا سفارش بدیم چون که خیلی خوشمون اومد از حال و هواش. تازه برای فوتبال دیدن هم خوبه ها. بیای اینجا بشینی فوتبال ببینی و یه قلیونی بزنی و چای قهوه. به به. یه چیزی هم که کلا توجهمو توی تونس جلب کرده اینه که نسبت به تمام کشورهای عرب زبانی که تا الان ما رفتیم اینجا کمترین محجبه ها رو داره. مثلا اکثرا من میبینم خانوما حجاب ندارن. حتی نسبت به مصر و مراکش و اینا احساس میکنم کمتر سنتی هن.
اینم یه دونه مغازه بغل همون کافه‌ای که توش بودیم. گفتیم بیایم تراس این یکی رو هم ببینیم. تا اینجای ویدیو به تیکه‌های مختلف تاریخ تونس اشاره کردیم. حالا بیاین یکم بیشتر این موضوع شرح بدیم. کشور تونس هم مثل مراکش بومیای اولیه‌اش همون بربرا یا آمازیغا بودن که توی این ناحیه شمال آفریقا بودن. اونا مثلا حالت امپراتوری، حکومت واحد و اینجوری نداشتن. حالت قبیله‌ای کوچولو زندگی می‌کردن تا زمانی که فونیشیانا که بخشی از کنعانیان بودن که از سمت لبنان اومدن این طرف، میان اینجا رو میگیرن و بعد مدتی امپراتوری به اسم کارتاژیان برقرار میکنن. فونیشیانا اولین کسایی بودن که خوندن و نوشتن و وارد مثلا تونس و مراکش و این طرفا کردن. کلمه کنعانیان هم شاید به گوشتون خورده باشه. من خودم تو دانشگاه که بودم یکی از همکلاسیام فامیلیش کنعانی بود، یکی دیگه‌اش کنعانی زاده بود و تازه فهمیدم که ریشه کلمه از این قوم خیلی قدیمی تاریخ میاد. این کنعانیان یه امپراتوری خیلی قوی به اسم کارتاژیان اینجا برقرار میکنن که مرکزش توی همین تونس بوده. یعنی شهر کارتاژ که ما قراره توی روزهای آینده بریم ببینیم توی ولاگ‌های بعدی، مرکز حکومت این امپراتوری کارتاژ بوده. حدوداً 800 سال قبل میلاد مسیح تشکیل میشه و 300 سال قبل میلاد مسیح به اوج خودش رسیده بوده و رقیب امپراتوری رومی بوده. البته امپراتوری رومی که طیفش خیلی گسترده‌تر بوده چون که توی خود دور از دریا هم حکومت می‌کرده، ولی کارتاژیان به خاطر اینکه خیلی نخبه بودن توی دریانوردی بیشتر تمرکزشون روی نقاط اطراف مدیترانه بود. یعنی این قسمت‌های مدیترانه‌ای آفریقای شمالی کلاً دستشون بود و نفوذ زیادی داشتن توی کشورهای اون طرف مدیترانه مثل ایتالیا و اسپانیا و اینا و به خاطر همین رقیب امپراتوری رومی بودن. در نهایت امپراتوری رومی چند دهه قبل میلاد مسیح شکستشون میده و کل این ناحیه رو میگیره. دیگه این کشور تونس میفته دست امپراتوری رومی. بعدش که امپراتوری رومی فرو میپاشه، شعبه بیزانسی امپراتوری رومی ادامه پیدا میکنه و همچنان تونس جزء بیزانسیا باقی میمونه. بعدش که دیگه اسلام میاد، تا مدت‌ها تحت حکومت اسلامی بوده و بعدش عثمانی میاد اینجا رو میگیره. جزء امپراتوری عثمانی بوده. قبل از اینکه امپراتوری عثمانی فرو بپاشه، فرانسه میاد اینجا رو تحت تسلط خودش قرار میده. یعنی با اون که هنوز رسما جزء امپراتوری عثمانی بوده، ولی شده بوده مستعمره فرانسه، که دیگه بعد از فروپاشی امپراتوری عثمانی هم همچنان تحت استعمار فرانسه باقی میمونه تا اینکه سال 1950 اینا از فرانسه مستقل میشن. اولین رئیس جمهورشون خوبه؟ سلام. سلام علیکم. علیکم السلام. خوبی؟ خبر؟ سلامتی. Is that all the Farsi you know? فارسی بلدی. فارسی بلدی. Ich liebe فارسی بلدی. رفیق ایرانی in Almania. رفیق ایرانی؟ رفیق آبادانی. آبادانی. کجا اینجا؟ کجا؟ هنوفر. بگو. چی میگه؟ دوباره بگو. ایرانی. ایرانی آره. تهران. شیراز. شیراز. آره خوب. رفیق ایرانی داری؟ آره رفیقی مسعود تو آبادانی. آره. کجا؟ اینجا؟ نه آلمانیا هانوور آلمان. آره. We are boxing together. Okay. Boxing together. You're a boxer? Kickboxer. Yeah. Oh, very nice. I like it. Iran music. So Bandari. Bandari. Ebi, Daryosh, Siavosh Kumayshi. Wow. Nice. Daryosh. Do you live here or? Yeah, and I live in Tunisia. Okay. How many years were you in Germany? 9 years. 9 years in Germany. 9 years in Germany. Okay. How do you like here more than Germany? It's my mother here alone. My mother. I have too many
brother in Germany. More. two brothers. Because my mother's alone, my father's date. I am good here in Tunisia. It's better. Sunshine. Okay, nice sunshine. How much better than Germany? Germany is so cold. So cool. Okay, thank you. بریم ببینیم مغازه‌شو. چشمه منتظر به پیت جاده بالهیام بردی تكون you know this سیاوش قمیشی. عزیزی بومی ای هم قبیله تو هستی غربت نیات امرو. This is president before. President? Oh, Habib Bourguiba. Are this is with me together. Who is he? What's his name? Qais Said. Right now president from Tunis. Oh, previous one. Yeah. This before president 5 years. Oh, okay. Very Nice. good friend for me. Very This nice. is my father. Date. Rahmatullah. Das ist Saddam Hussein. Oh, Sorry, Iran mögen nicht them, but you like Saddam I Hussein? like Saddam Hussein. Oh, why? Are you originally from? Because Saddam Hussein all the time gegen America. Gegen America. No gegen Iran, no gegen Iraq. You know. آگهی بازرگانی. آره. میریم برای ادامه تاریخ. از فرانسه که مستقل میشن، اولین رئیس جمهورشون اسمش حبیب بورگیبا بوده که خیلی شخص موثری بوده توی مدرن سازی تونس، توی برقرار کردن حقوق زنان و کلا توی پیشرفت اقتصادی، اجتماعی و کشور از همه لحاظا. به خاطر همین حبیب بورگیبا آدم محبوبی به حساب میاد توی کشور. بعد از حبیب بورگیبا کسی که به عنوان رئیس جمهور بعدی تونس انتخاب میشه، البته حبیب بورگیبا خودش چندین دوره انتخاب شد و به خدماتش ادامه داد، ولی زمانی که دیگه پیر بود و نمیتونست ادامه بده، زین العابدین بن علی اومد شد رئیس جمهور تونس و اولش هم خب رأی آورد، واقعا رئیس جمهور شد، شعارهایی که میداد و مردم دوست داشتن بهش رأی دادن، ولی وقتی که رئیس جمهور شد اومد قدرت کامل به دست گرفت. دیگه از اون به بعد انتخاباتشون میگن که مشقی بوده و صحت نداشته، همینجوری میمدن اعلام میکردن که 90% به من رأی داده و اینا، و قدرت کامل کشور رو به مدت 27 سال گرفته بوده به دست. تمام مخالفاشو سرکوب میکرده، ژورنالیستا و نمیدونم هر کسی که ضدش حرف میزده رو زندانی میکرده و همش هم به بهونه این بوده که تونس برای اینکه بتونه پایدار بمونه احتیاج داره به یه رهبر واحد، احتیاج داره به یه رئیس جمهور ثابت که بتونه اوضاع ثابت نگه داره. هم میگفته که من باعث پیشرفت تونس شدم، تونس هرچی پیشرفت داشته از طرف من بوده و من باید قدرت رو نگه دارم و جلوی نفوذ اسلامگراهای افراطی رو بگیرم و جلوی حملات تروریستی رو بگیرم و به خاطر همین با بهونه این که مثلا تو قسمت‌های دیگه دنیا داره اسلامگرایی افراطی به کشورها ضربه میزنه، میگفته که من باید اینجا قدرت محض رو نگه دارم و این میشه که تو سال 2011 تونس اولین کشوری بوده که جریان بهار عرب رو راه میندازه. این رئیس جمهور رو شکست میدن، انقلاب میکنن و از همینجا سیر تظاهرات و انقلاب‌های بهار عرب شروع شد، ولی تونس که شروع کننده شد تنها کشوری بود که تونس شرایط پایدار و بهتری رو بعد از انقلابش برای خودش رقم بزنه. یعنی اختلاف طبقاتی به شدت زیاد شده بود توی اواخر دوران زین العابدین بن علی که بعد از انقلابشون خیلی بهتر شد و هنوز هم کشور شرایط اقتصادی مناسبی داره. مثلا طبق آمار از خیلی از لحاظا اقتصادشون از مراکش و مصر قوی تره، مثلا اختلاف طبقاتی پایین تره، هرچند که خب از یه لحاظای دیگه مراکش همچنان قوی تره از تونس، بستگی به شاخصه اقتصادی داره، ولی در کل تونس توی آفریقای شمالی وضعیت خیلی خوبی داره و این وضعیت بعد انقلابشون خیلی هم بهتر شد. حالا چرا تونس بقیه نتونست؟ تا جایی که من مطالعه کردم که ممکنه مطالعاتم ناقص باشه و خیلی جنبه‌های سیاسی پیچیده‌ای پشت این قضایا هست که ممکنه من ندونم، ولی تا جایی که من تونستم جمع‌آوری بکنم خلاصش میشه این که اینجا بعد از انقلابشون پارتی‌های سیاسی که بودن خیلی با همدیگه راحت کنار اومدن، یه ائتلاف تشکیل دادن و تونستن یه قانون اساسی جدید با اشتراک همدیگه برای کشور بنویسن و این شد که دیگه اون جنگ‌های داخلی بعد انقلاب پیش نیومد و شرایط خیلی پایدار بود. و ضمناً
اینا یه دونه اتحادیه دارن به اسم اتحادیه کارکنان که از قبل از انقلابشون نفوذ سیاسی زیادی داشته و فعالیت‌های سیاسی می‌کرده و این از تمام کارکنان مختلف از قشرهای مختلف جامعه تشکیل شده، حتی بیش از 1 میلیون عضو داره و این اتحادیه یه جورایی انقلاب رو هدایت کرد و خودش هم دوران گذار رو با اعضای خودش تونست پیش ببره و اینجوری نشد که شرایط تونست کلاً به پایداری خودش از دست بده. و یه نکته دیگه هم اینه که اینجا از اون گروهک‌های نظامی مثلا افراطی و اینجور چیزا نداشت که بعد انقلاب بخوان بیان حمله کنن و شرایط خراب کنن. همه این عوامل با هم دیگه باعث شد که تونست ولی بقیه کشورها بعد از انقلابشون به شرایط خوبی نرسیدن. مصر خیلی شرایطش بدتر شد و سالا طول کشید تا دوباره بتونه شرایط رو برای خودش بهتر کنه. لیبی که هنوز بعد بیش از 10 سال درگیر جنگ داخلیه و شرایط خوبی نداره. توی سوریه که میدونیم بشار اسد به شدت اومد سرکوب کرد و شرایط مردم سوریه خیلی بدتر از قبل شد بعد از اون تظاهرات که حالا بالاخره بعد این همه سال سوریه‌ای‌ها تونستن بشار اسد رو بذارن کنار و حالا امیدوارم که شرایط سوریه بهتر بشه. امیدوارم این دولت جدیدشون به قولایی که داده بتونه وفا کنه و شرایط سوریه هم خوب بشه، بتونیم چند سال دیگه به اونجا هم سفر کنیم. ولی تمام این کشورهای دیگه یا سرکوب شدن یا انقلاب شد و شرایطشون بدتر شد. کلاً فقط تونس بود که تونست از این بهار عرب شرایط خوبی به دست بیاره. از شلوغی شدید بازار عبور کردیم، دوباره رسیدیم به میدون هتلمون. یه سر بریم هتل و بعدش بریم برای تور شهرگردی با پای پیاده. خب حالا ما با یه دونه تور گروهی پا شدیم اومدیم یکم شهر رو بگرده و برامون توضیح بده. اینا هم توریامون که قراره با هم دیگه بریم بگردیم. این خانم از اتریش اومده، این دوتا از آمریکا و این دوتا این برم از ایتالیا. از اتریش اومده ولی آره باباش عراقیه. Hello. What was your name again? میخائیلا. فارسی هم بلده یکم. اسم من میخائیلا است. خوش آمدید. Very nice, very nice. اوکی و راهنمامون ریاد. اسم شبیه شهر ریاض و ریاضای مراکشه. Hello. Brandy. Laura. Nice to meet you. And your names again? My name is Johnny. Johnny. And you? Roberta. Nice to meet you all. راهنمامون رفت برامون شیرینی گرفت آورد، اسمش مغروده. بکنم از همون که نیکا دوست نداشت. آره. شیرینیش با انجیر و خرما. دوست نداشتی؟ اصلا. اینجا الان برامون توضیح داد که در قدیم یه زندان بوده برای زنانی که از شوهرشون نافرمانی میکردن. جالبه که حتی توی دوران استعمار فرانسوی‌ها این قوانین وجود داشته، قوانین ضد حقوق زن که مردا خیلی راحت میتونستن برن از زناشون شکایت کنن بگن نافرمانی میکنن ولی خودشون چند تا زن داشته باشن و به خاطر این بوده که فرانسوی‌ها اینجا رو مستعمره کرده بودن. ولی قانونگذارا همچنان افراد خیلی مذهبی تونسی بودن. ولی بعد از اینکه استقلال پیدا میکنن گفتش حبیب بورگیبا همون اولین رئیس جمهورشون خیلی آدم روشنفکری بوده و خیلی میاد حقوق زن رو اینجا اصلاح میکنه. میگه دخترها و پسرها باید به یه اندازه بتونن برن مدرسه، فرصتاشون یکی باشه، دانشگاه بتونن برن و اینجا اولین کشور عربی بوده که چند همسری رو برای مردم ممنوع میکنه توی همون دوران اولیه حبیب بورگیبا و مردا اگه بخوان چند تا همسر بگیرن میرن زندان. این خیلی برام جالب بود که بعدش انقدر حقوق زن رو اینجا گسترش دادن و درست کردن. What is this? Funduk Latari. Funduk Latari. It's a hotel? Used to be a hotel, yes. Now it's a very nice restaurant if you want to come back later for. اینجا یه هتل قدیمی بوده که الان تبدیل شده به رستوران. گفتش رستوران خیلی خوبی اگه خواستین برگردین. حالا رسیدیم به مسجد معروف شهر تونس به اسم الزیتونا. اینجا یکی از قدیمی ترین دانشگاه‌های دنیا بوده در قدیم. توی قرن 8 بنا شده، یه مدرسه یا بعدش دانشگاه بوده و الان هم مسجده. So for you, if you do you want to pray here or? Yeah, sometimes people want to pray. So if you want, like, you can have more. Others will go to the coffee shop. I will come back for you. Otherwise, از اون پرسید میخواین نماز بخونین؟ اگه میخواین نماز بخونین بیشتر بهتون وقت بدم داخل مسجد. همه اینا اومده بودن، همه آمریکایی و ایتالیایی، همه روسریاشونو کشیدن بیرون، کشیدن رو سرشون. نیکا فقط نداشت.
واقعا نیکا لباس منو گذاشت که نخواد از این چادر روسریای استفاده شده استفاده کنه. این دوستمونم که آماده اومده بود. بیشتر از همه هم این برجشه که این مسجد رو خاص میکنه و تبدیلش میکنه به یکی از لندمارک ها یا مکان های نمادین شهر. اومدیم یه کافه رستوران به اسم امرابط. Oh, that's why they have so much tuna here. Because it's called Tunisia. تونیژیا. دیدین چقدر ماهی تون میدیدیم توی رستوران ها؟ دختره گفتش که چون تونیژیا است اینجا تونا زیاده. البته خب این جوکی است که راجبش میگن، واقعا اینطور نیست. حالا اومدیم یه تراس دیگه، این دفعه با گروه تورمون. یکی قشنگ بغل این برج مسجد است. حالا اومدیم یه قسمت دیگه بازار که گفتش در قدیم اینجا بازار برده بوده، ولی تونس اولین کشوری بوده که تجارت برده رو و داشتن برده رو ممنوع میکنه تو سال 1848. اینجا آرامگاه سیدی بن عروسه که یه صوفی مهم بوده، یه شخصیت مذهبی مهم بوده براشون که تو قرن 15 زندگی میکرده و این آرامگاهش جز جاهای قدیمی و دیدنی شهر به حساب میاد. چه خیابون باحالیه، ملت نشستن تو خیابون دارن قهوه میخورن و اینا، من خیلی دوست دارم. بیایم اینجا بعداً بشینیم یکم. خیلی جذاب بود، هم محیطش سنتیه مثلا تونسی شمال آفریقایی بود، هم فرهنگ فرانسوی که میرن بیرون کافه ها تو فضای آزاد میشینن و چای قهوه میخورن و داشت، یعنی قشنگ ترکیب این دوتا بود. Bad happened to them, they will blame the evil. Exactly, that's true. And the inside, everything gold. But here, I think it's more low-key in Tunisia. No, because they cannot. Okay, yeah, maybe, yeah. اینجا قصر یکی از شاهاشون به اسم رمضان بی بوده یا رمضان بی به تلفظ فارسی، توی اواخر قرن 17 بوده و به عنوان یه شاه خیلی خوشگذرون معروفه که حسابی می نوشیده و الواتی میکرده. آها اینا اسمش هم اینجا نوشته قصر رمضان بی. اینم یه کافه رستوران دیگه که آورد بهمون معرفی کنه که روزای دیگه میتونیم بیایم و ازش لذت ببریم. فعلا بریم محیطش رو ببینیم. چشم ندارم داره، چشم نخوریم انشالله.
آره راجع به چشم نظرم خیلی صحبت کرد الان همونجا که بودیم. میگفت خیلی اینا اعتقاد داشتن اگر هم کسی اتفاق بدی براش میافتاده میگفته چشم خوردم. خیلی شدیدتر از ایران مثل این که اعتقاد داشتن. اومدیم همین الان بشینیم. ایول خوبه. همینجا با همتوریامون نشستیم یه چایی بزنیم توی این فضای سنتی باحال. سحر میگن سحر به سلامتی. سحر اوکی and you too. سحر. آقا اینجا هم 206 داره. 206 تونس. آره با پلاک تونس. 206 هم تونس برسه به تونس. اینجا ساختمونیه که محل نخست وزیری خیرالدین پاشا بوده که عکسش روی بعضی از این بیستیاشون هست. نخست وزیر تونس بوده زمانی که تحت امپراتوری عثمانی بوده. یعنی اینجا برای خودش یه شاه خودشو داشته، نخست وزیر خودشو داشته، ولی به عنوان حکومت بالاترش زیر امپراتوری عثمانی بوده. و همین شخصیت یه مدت میشه نخست وزیر کل امپراتوری عثمانی. اول از اینجا شروع میکنه، بعد میشه نخست وزیر امپراتوری، بعدن عثمانی سقوط میکنه، اینجا به عنوان دادگاه استفاده میشه. قسمت سنتورینیشه؟ آبی شد همه چی. نه سنتورینیش یه جای دیگه است. بعدن توی ولاگ دیگه میریم سنتورینی تونس رو میبینیم، ولی اینجا هم شباهت داره. اینجا مرقد سیدی محرزشونه که یه صوفی خیلی معروف تو قرن 19 بوده که خیلی آموزه های زیادی به مردم داده. به خاطر همین این مرقدی که الان دیدیم یکی از نقاط دیدنیشونه. Hello. راهنما گفتش که این ساختمون یه تیندر به سبک قدیمی بوده. کسایی که همسر خودشونو پیدا نمی‌کردن میومدن اینجا با اون صوفی که اینجا زندگی می‌کرده صحبت می‌کردن که مچشون کنه با یکی. عجب نونواییه اینجا، شلوغ پلوغ. عطر نونش هم خیلی خوبه. نون داغ میگه اینجا نون مثل آب میمونه برای مردم. عاشق نونه. با همه چی نون میخورن. اینجا ساختمون فرهنگی بر و لهجار. So this is the madrasa, it's on the 10 dinar bill. از سال 1750 بوده این مدرسه. معماری داخل این مدرسه خیلی شبیه معماری‌های دوران اسلام اسپانیاست، به خاطر اینکه مسلمانای اسپانیا زمانی که تو قرن 15 16 دیگه اخراج شدن از اسپانیا توسط مسیحی‌ها، خیلی هاشون برگشتن به مراکش و تونس و این طرفا و همون معماری اسلامی که اونجا در طول قرن‌ها شکل گرفته بود و اومدن اینجا و خیلی از مدرسه هایی که الان توی تونس می‌بینیم به اون سبک ساخته شده. این مدل رو توی اسپانیا هم میشه دید. چه باحال، همینجوری رندوم توی کوچه یه دونه طویله بز دیدیم. خوشگلم هست. آره. بز قندیه. چه شاخ قشنگ هم داره.
اینم اشانتیون تور پیاده رویمون بود. از باغ وحش تونس هم دیدن کردیم با یک عدد باز. این شهر قدیم قشنگ دیگه میره به سمت تاریکی، کاملا میخوابه. اون قسمت فرانسوی که دیشب داشتیم توش قدم میزدیم هنوز یکم شلوغ پلوغ بود شب بعد غروب، ولی اینجا دیگه خالی شده. حالا برگشتیم به این میدون قصبه که چند ساعت پیش تو روز اومدیم دیدیم. اون ساختمون اونجا آرامگاه فرهاد هاشده که یکی از بنیانگذارای اتحاد تونس بوده. اتحاد تونس توی دهه 50 میلادی تشکیل شده بود که جلوی سلطه فرانسوی مقاومت کنن، همچنین با اختلاف طبقاتی و اینا مبارزه کنن و به خاطر همین خیلی محبوبیت زیادی داشته بین مردم و همچنین همون اتحادیه در نهایت باعث شد که بتونن از فرانسه مستقل بشن. به خاطر همین این عکسشو زدن روی اسکناساشون. اون طرف اسکناس هم الجم، یکی از بزرگترین آمفی‌تئاترهای دنیا که خیلی قابل مقایسه است با آمفی‌تئاتر روم کالسیوم که همین الجم هم میریم توی ولاگای بعدی میبینیم. ببینین دوستمون ایران رفته، خیلی هم تعریف میکرد از تجربهاش تو ایران و الان توی جیبش گز کرمان پیدا کرد. Because I always have sweets in my bag. Nice. This was from Kuwait. Wow. From Iran, but I bought it in Kuwait. اوکی، از کویت خریدتش البته چون اخیراً رفته بوده کویت. ایرانو When did you go to Iran? 7 years ago? Yeah. اوکی، 7 سال پیش رفته بوده Yeah, ایران. no, this is not that old. اوکی. اون یکی ساختمونم قصر نخست وزیره. صبح نتونستم پیدا کنم کدوم از ساختمونا قصر نخست وزیره. الان به لطف راهنمامون بالاخره فهمیدم. تورمون به پایان رسید. دیگه از گروهمون خداحافظی کردیم. داریم برمیگردیم سمت هتل. یه شاورمایی سر راه پیدا کنیم بخوریم. دیگه آماده ایم که بریم هتل و من شروع کنم به کار کردن. اوایل شب و هنوز یه خبرایی هست ولی دیگه داره تموم میشه. شاورمای آخر شبمون پیدا کردیم. اینجا توی تحریشه مدینه قراره بخوریم. تو تحریشه مدینه. بالاخره تصمیم به این شد که بیایم اتاق ویکتوریا رو بگیریم. خود پرنس ویکتوریا. برو ببین چجوریه. به به. این آفیس جدید حسین، اینم که قسمت پادشاه و ملکه. دیشب که برگشتیم خونه از ساعت 7 عصر تا ساعت 2-3 صبح داشتیم کار میکردیم و اونجا میز کارم شبیه این بود ولی از این اتاقای این طرف اتاق جدا نداشت که بتونم برم جلسه هامو داشته باشم. مجبور بودم میزو کج کنم چون نیکا پشتم بود. حالا میتونم این چند شب بقیه هفته رو که قراره دورکاری کنم قشنگ برای جلسه هم بیام اینجا با چایی بشینم. آره دیگه. اون اتاقمو حتی کتری هم نداشت. پسر چقدر اینجا جون میده برای عکاسی. انقدر سوژه عکس الان پیدا کردم، فقط کافی برم لباس سنتی بپوشم بیام عکاسی. بیرون رو ببین چه خبره. ملیه. خب خوبه دیگه، بریم به کارامون برسیم. در اتاق پرنسس ویکتوریا. بعد از ظهر روز سوممونه توی تونس بالاخره زدیم بیرون. الان دوباره داریم تو همون بازار راه میریم سمت رستوران برای غذا. امروز یکم دیر زدیم بیرون چون که من تا دیر وقتی شب داشتم کار میکردم. هنوزم خستگی مراکش تو تنم بود. بعد یه ذره بدنمو از خستگی و سیستم ایمنی پایین پاکسازی میکردم که بقیه سفر رو با انرژی ادامه بدیم. نیکا هم که داشت کارهای بیزنس خودش رو میکرد تا الان توی هتل و بالاخره آماده ایم که بزنیم بیرون. اینم همون فندق لطارین که دیروز تو تورمون اومدیم دیدیم. این دفعه اومدیم غذا بخوریم. ببینید حتی تو پیش غذاشون هم ماهیتون میذارن.
کلاً خیلی بخش مهمی از فرهنگ غذاییشونه. این غذایی که الان خوردیم هر کدوم از این بعده اصلی غذاهاش حدود $10 بود و با مخلفات و مالیات و سالاد و اینا تهش $30 حدوداً دادیم، $27-28 دادیم. ولی خب این دیگه مثلا خیلی لاکچری بود. آره، رستوران‌های معمولیشون که مثلا دیشب رفتیم خوردیم در حد مثلا $5 هر وعده غذایی شد، مثلا هم کشورهای دور و بر دیگه. این هم یه دونه کافی شاپ که الان اومدیم بشینیم و یکم دیگه از این فضاهای باحال سنتی تونس لذت ببریم. نیکا از اینجا خیلی خوشش اومد. آره خیلی فضاش سنتی خوبه و آب پرتقال تازه داره. من اومدم لباسامونو از این لانری تحویل گرفتم. همه لباس کثیفای 3 هفته سفرمون رو اینجا شستیم و دیگه 2 روز بعد اومدیم تحویل گرفتیم. الان هم دیگه غروب شده دیگه، یعنی خیلی زود غروب میشه اینجا. 5 غروب شده. دارم برمیگردم هتل کارامو شروع کنم. نیکا هم موند هتل که به یه سری از کاراش برسه و فردا میریم برای ادامه داستان تونس. دیگه برم برگردم به هتل برای شروع کار امروز. دیگه حسین چه جایی برای خودش انتخاب کرده برای میتینگ. تازه تموم شده میتینگش. آره تموم شد؟ آره تموم شد. چرا کریان منو برداشتی گذاشتی اون زیر؟ من الان لباس خوابمو باید چجوری بردارم؟ چه وضعشه؟ چه مگه خود کریان نداری؟ اینت کریان خودمه. رفته بودیم لانری لباسا رو من برگردوندم. لباسای نیکا هم این توه. اینو گذاشتم زیر این چون اومدم تو این نیم اتاقه جلسه‌مو انجام بدم. بعد وقتی اومدم دیدم خیلی پایینه، همینجوری از بالا به پایین دارم نگاه می‌کنم. اینو گذاشتم زیرش بیاد بالا. کل دکوراسیون هم عوض کرده. رفته لامپ گذاشته اونجا، نمیدونم 2 تا کتری گذاشته اونجا. چی دیگه؟ این محیط کار منه دیگه. بعد نگذره. البته اصل محیط کارم اونجاست، فقط برای جلسه‌ام میام. آره خب خیلی عالی. باز دوباره ما این فواره و اتاق نصرت. یعنی باورم نمیشه که اومدیم توی یه هتل 8 شب داریم میمونیم توی کشور تونس. انقدر که تو مراکش جابجا شدیم دیگه قشنگ احتیاج داشتیم که یه جا ثابت باشیم. ولی اینجوری نیست که کشور تونس رو خوب نگردیم ها. یعنی اینجا به نسبت کوچولوئه
و ما قراره که بریم چند جای مختلف کشور رو تو سفرهای یه روزه بگردیم. این ولاگ از شهر تونس منحصرا، ولی تو ولاگ‌های بعدی قسمت‌های دیگه کشور رو می‌بینید. ولی کل 8 شب و توی همین هتلیم. خیلی تجربه متفاوتی شده برامون، به خاطر اینکه قشنگ داریم اینجا یه جورایی زندگی میکنیم، میایم کار میکنیم، میریم یه غذایی میخوریم، کافه میشینیم، برمیگردیم، قشنگ داخل جامعه بیشتر از هر جای دیگه‌ای داریم میچرخیم. تجربه متفاوتیه دیگه، قشنگ احساس میکنیم که یه مدت داخل اون جامعه زندگی کردیم. الان با این تاکسی اومدیم یکی از ساختمونای جذاب شهر رو ببینیم. این تاکسی هم برای یه مسیر مثلا 10 دقیقه‌ای شد زیر $2. قیمت تاکسی ها هم تقریبا مثل مصر و مراکشه، یه ذره گرونتر از مصره. به نظرتون این چی میتونه باشه؟ تو کامنت ها بنویسین. اینجا شهر فرهنگ، یه ساختمون نسبتاً جدید هم هستش که داخلش تئاتر و موسیقی و جشنواره و کنسرت برگزار میشه و جدای از اینا یه سری گالری و معماریای خیلی قشنگ هم داره که اومدیم یه نگاهی بندازیم ببینیم چه جوریه. جالبه که اینجا یه پروژه‌ای بوده که از سال 1992 یعنی بیشتر از 30 سال پیش تصمیم گرفتن که بسازنش، ولی همین جوری هی وقفه میافتاد توی پروژه، به خصوص دوران رئیس جمهور قبلیشون که مثلا یه سری فساد مالی و اینا بود، پروژه انجام نمیشد، هی قرارداد تکمیل نمیشد، بعدش انقلاب شد، عقب افتاد و در نهایت سال 2018 ساخته شد. یعنی تقریبا 30 سال طول کشید تا بالاخره این پروژه به انجام برسه و الان شده یکی از نقاط دیدنی و معماری‌های جالب شهر تونس. پینوکیو هم داره اینجا. اینجا هم باغ وسط ساختمونه با منظره اون برجش که میریم از جلوتر هم ببینیم. به باغ میگن جاردان. جاردان تو فرانسوی. اینجا هم سینمای مدینه است، سینمای شهر. تاریخ سینمای تونس به رسم تصویر. می‌بینید همه اسما رو به فرانسوی نوشته، به عربی هم نوشته. ساعت آخر dernière heure. Je passe toutes les nuits à marcher dans les rues et je laisse mon ennui le long des avenues. Je passe toutes les nuits de comptoir en comptoir où nos soirées de folie se rappellent à ma mémoire. La nuit est claire et pas à pas les heures passent une à une, la tête en l'air, j'entr'aperçois. شهر تونس، یا بهتره بگم شهر کارتاژ که تو ولاگای بعدی میریم میبینیم، پایتخت بخش آفریقای شمالی امپراتوری رومی بوده. به خاطر همین یکی از خفن‌ترین موزه های رومی توی این شهر قرار داره. البته اینجا یه ذره بیرون شهر، بهش میگن منطقه بردو و به خاطر همین اینجا هم اسمش هست موزه ملی بردو. بریم این موزه رومی شگفت انگیز رو با هم دیگه ببینیم. این یکی اتاقی که الان داریم وارد میشیم ساختار یه قصر قرن 19 تونسی رو نشون میده که یکی از اشراف زاده های قرن 19 این سالنش رو ساخته. ولی کلی مجسمه های رومی هم دور و برش گذاشته.
که تو کل دنیا بزرگترین کلکسیون موزاییکای رومی رو داره که همینجا میتونین چند تا از نمونه هاش رو روی کف زمین ببینیم و همچنین دور تا دورش هم پر مجسمه های رومیه و روی این فرش موزاییکی زندگی آدما رو به تصویر کشیده. این هم معروف ترین مجسمه کل موزه. کلی داستانای افسانه‌ای هم توی این نقاشی‌ها بازگو شده و خیلی هاش هم در مورد شغلای مختلف، حرفه‌های مختلفه. مثلا این یکی نقاشی اسمش هست Triumph of Neptune، یعنی پیروزی یا غلبه نپتون. نپتون همون خدای اقیانوس هاست توی افسانه های رومی که معادل پوسایدن تو افسانه های یونانی که داره با یه سری موجودات افسانه‌ای آبی بر دریا سلطه پیدا میکنه و کلا نماد سلطه نپتون بر اقیانوس هاست که توی این نقاشی 1900 ساله نشون داده شده. توی این یکی نقاشی ولکان رو میبینیم که خدای آتش فشانه و داره با کمک غول‌های تک چشمی به اسم سایکلوپس آتش فشان رو میکنه و آماده میکنه. Un petit bout d'avenir sous ma peau belle et tranquille il écoute paisiblement. توی این یکی نقاشی موزاییکی 1800 ساله یکی از بخشای یکی از معروفترین کتاب داستانای افسانه‌ای تاریخ رو می‌بینیم به اسم اودیسه هومر که مطمئناً اسمش به گوشتون رسیده. اینشون اودیسه هست که داره با یاراش توی اقیانوس میره و اینا حوریای دریایی هستن که توی افسانه ها می اومدن آواز میخوندن، دریانوردها رو به سمت خودشون میکشوندن، اونا رو گول میزدن و بعدش باعث میشد که کشتیشون سقوط کنه و این داستان داره نشون میده که اودیسه آدم خیلی با اراده‌ای بوده و به گولای این حوریای دریایی توجه نمیکرده. این یکی هم حدود 1800 سال قدمت داره و یه جشن یا سور مشترک بین انسان‌ها و آدم‌های دریایی رو نشون میده که همه دارن با هم دیگه میزنن و میرقصن و اون بالا آدم‌ها هن، این پایین مرمن‌ها یا افراد دریایی هن و دلفین و اینا همه دارن با هم جشن و سور برگزار میکنن. این وسط همه حیوانه داره آدم شکار میکنه. نه، این داره ماهی شکار میکنه. این توی افسانه های یونانی بوده به خاطر اینکه مثلا نمادی از قدرشناسی آدم ها از اینکه دریا رو دارن و دریا این همه امکانات بهشون میده، به خاطر همین توی افسانه هاشون این جشن‌ها رو هم مشترک با موجودات آبی برقرار میکردن. دوست دارم تک تک این نقاشی ها رو راجع بهشون بخونم و براتون توضیح بدم ولی دیگه خیلی تعدادش زیاده. گفتم به همین چند تا نمونه‌ای که گفتم اکتفا کنیم دیگه، ولی واقعاً دیدن این همه موزاییک 1800 تا 2000 خورده ساله به نظرم خیلی شگفت انگیزه. حتی خانوماشون هم قبلا شیکم داشتن اون زمان. این مثلا اند سکسینس خانوماست. خیلی دیگه با کلاس و شیک و هاته. بدن خودتون رو دوست داشته باشید حتی با شکم. اینجا باچوس رو میبینیم، خدای شراب که نماد لهو و لعب
و اینجا مشغول لهو و لعب با دوستانشه و اون شخصی که پایین تنش کنده شده یه دونه بز با بدن انسان که نماد یه موجود خیلی شرابخواره. اینجا توضیح داده که این زیرزمین یه قصر بوده که کشفش کردن و این مجسمه ها همش مربوط به دوران 3-4 قرن قبل میلاد مسیحه که توی همین قصر خاک شده پیدا شده. ببری مثلا یکیشو ببریم تو خونه. آره. من نظرم مثلا این قشنگه، نه؟ پایم ببریم. کوچیک‌تر هم برداریم که جا بشه دوشم. اینجا 3 تابوت 1800 ساله رو می‌بینیم که با طرح‌های مختلفی خاک شده بودن و چقدر باحال بوده. نگاه رو تابوتشون چه طرح‌هایی ساخته بودن. نقاشی حضرت دانیاله که داره دعا میکنه و دورش با اون که شیرای درنده هست داره به دعا کردن و یه جورایی نماز خوندن به سبک خودش ادامه میده و این شیرای درنده کاری به کارش ندارن و این معجزه الهیه. یه تاکسی گرفتیم حدود 5-6 دلار دادیم اومدیم کنار دریاچه زیبای تونس. اینجا حالا می‌خوایم ببینیم که رستوران پیدا می‌کنیم با ویو آب یا نه. آره چقدر قشنگه، نگاه اون کوه‌ها رو اونور ببین چقدر جذابه. Je ne fais raconter, te donner la clé. Juste un exemple, la vision du monde peut vite être faussée. J'ai cru longtemps que j'arriverais pas à faire les bons choix. J'ai cru longtemps que le regard des autres donnait confiance en soi. اونجا یه فودکورت غذاهای اجنبیه برای کسایی که دوست دارن بیان غذای اجنبی بخورن توی تونس. پاپا جانز و نمیدونم هوبو و یه مش چیزای دیگه اونجا داره. On est tous ensemble, ambiancés, la vie en C. Saisis ta chance, il faut s'aimer, la vie en C. On est tous ensemble, ambiancés, la vie en C. Saisis ta chance, il faut s'aimer, la vie en C. خب ما دیگه مستقر شدیم در این رستوران زیبای روفتاب. البته خب خیلی روفتاب نیستش، یه طبقه است، ولی هم جو داخلش خوشمون اومد و همین که کلی شیشه دور تا دور رستوران هستش که منظره پانورامیک به دریاچه زیبا داره، مخصوصا این کوهه که من عاشق شدم. ببینید چقدر منظرش زیباست، جای همگیتون خالی. Comme toi c'est pas évident, perdu dans l'espace contemple les étoiles. On veut tous devenir grands, trouver sa place, comprendre ce qu'on a fait de mal. On peut changer tous ses plans et je me dis qu'il n'y aura pas d'idéal. به به اینم از پاستای سیفود ما. عجب میگوهای درشتی هم زده. به آره کلی همین دریاچه آورده. آره مستقیم. خیلی جاش خوب بود، کیف کردیم. حالا ببینیم غذا چقدر. ای با اینجا من خیسه. اینا میگوهایی که آورده بود چون باید با پوستاشو با دست میکندیم دیگه مجبور شدم لباسمو بشورم یکم. اینجا ورودی کارتاژلند شهر بازی که کنار دریاچه تونسه. اون چرخ و فلکه هم که از دور میدیدیم داخل همین شهر بازیه. Et je me dis que ça ira, ira, ira. Tu peux compter sur moi, c'est la vida. Et j'assumerai mes choix. Et je me dis que ça ira, je me dis que ça ira, c'est la
faut toujours avancer. Même à petits pas, ne jamais renoncer. Quand on descend, après c'est pour remonter. Fixer l'objectif droit devant. Y'en a toujours qui vont te décourager. Souvent c'est des gens qui n'ont jamais rien fait, qui trouvent des excuses, qui veulent tout gâcher. Je le sais car j'étais comme avant. حالا اومدیم سمت شرقی تر شمال این دریاچه. یه تاکسی گرفتیم که بیایم این طرفش هم ببینیم و توی یه کافه دیگه بشینیم برای صرف قهوه کنار آب. Tu peux compter sur moi, c'est la vida. Et j'assumerai mes choix et je me dis que ça ira. Je me dis que ça ira. C'est la vida. Tu sais dans la vie faut toujours avancer. میزمون عوض کردیم به کنار آب. Ouais, j'ai fait ce qu'il fallait, j'ai même passé le balai. Dans la cage d'escalier, j'ai trimé pendant des années. Je me suis jamais arrêté, j'ai kické dans ma chambre, j'ai crié ma rage, ma joie, j'ai juste voulu me détendre. Écoute, j'ai chanté ma force, écoute, j'ai chanté ma sueur pendant des heures derrière mon premier ordinateur. J'ai cherché l'inspiration, j'ai jamais voulu être docteur, préféré écrire des trucs qui soulagent et qui remplissent mon cœur. On échoue, on échoue, on échoue. Et je me dis que ça ira, ira, ira. Tu peux compter sur moi, c'est la vida. Et j'assumerai mes choix. Et je me dis que ça ira, je me dis que ça ira. C'est la vida, c'est comme ça. De Nancy à Massilia, accélère. غروب آفتابو توی عینک نیکا می‌بینی. بعد عمیق بود غروبش، چشامون رو زد. بعد اینم ما غروب زیبای روی دریاچه تونس. اینجا فضای خیلی باحالیه. نقطه شمال غربی این دریاچه است. همه آدما میان اینجا قدم میزنن. اینجا قشنگترین جایی بود که تا الان ما تو تونس دیدیم. من که به نظرم اون بازارش و اون قسمت فرانسوی بغل بازارش خیلی خوشه. قسمت تاریخی و سنتی رو دوست داریم. من قسمت طبیعتش رو دوست دارم. تو که قسمت‌های سنتی رو دوست داشتی همیشه؟ آره اونم دوست دارم، ولی خب طبیعت رو بیشتر، یکم بیشتر دوست دارم. دیگه من عاشق آبم، کنار ساحل و دریا و دریاچه و اینا خیلی دوست دارم. آره خیلی لذت بخشه. اینجا ولاگ اول تونس رو تموم میکنیم و از فردا میریم سراغ خارج شهر تونس. امیدوارم از شهر تونس خوشتون اومده باشه. من که برام خیلی جالب بود، ترکیب سنتی و فرانسوی و اینا بود و جامعه‌اش هم جامعه قشنگی بود به نظرم. مردمی که یه ترکیب خوبی از سنتی و مدرن و آدمای خیلی روشنفکر و آرومی بودن به نظرم. نه توریستا رو اذیت می‌کردن، نه نژاد پرستی داشتن. ایرانی‌ها رو هم تا جایی که ما تجربه داشتیم خیلی باهامون برخورد خوبی داشتن و خیلی هاشون هم فارسی صحبت می‌کردن. تا میگفتیم ایرانی کلی کلمه فارسی میگفتن و اینجا کلا بیشتر از مصر و مراکش ایرانی دیدن به خاطر همون قضیه ویزا و اینا و کلا هم روابط خیلی خوبی دارن با توریستای ایرانی. کلا تجربه خوبی داشتیم. حالا بریم برای ادامه ماجراهای کشور تونس توی شهرهای دیگه. اگه تا اینجا ولاگو دوست داشتین یه لایک بدین که بهمون انرژی بدین و سابسکرایب بکنید که ولاگ‌های بعدی کشور تونس رو هم ببینید. تا ولاگ بعد بدرود. بدرود.